أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. سورة مباركة شورى مثل سائر حوامیم سبعه در مکه نازل شد به استثناء برخی از آیاتی که مطرح خواهد شد و عناصر محوری سور مکی اصول دین است و خطوط کلی اخلاق و فقه. این حوامیم سبعه قسمت مهمش درباره وحی و نبوت است. آغاز این سوره که مثل بعضی از سور حروف مقطعه دارد در همون جلد دوم تفسیر تقریبا 30 وجه برای این حروف مقطعه ذکر شده است. یکی از اون وجوه که خیلی روش تکیه میکنن اشاره به اسم اعظم بودن این حروف است. در بحث‌های قبلی هم مخصوصا سوره مبارک اعراف را گذشت که اسم اعظم لفظ نیست که انسان با گفتن این لفظ بتواند مرده ای را زنده کند و بیمار را شفا بدهد و مانند آن. مفهوم نیست که با درک یک مفهوم ذهنی انسان بتواند مرده را زنده کند و مانند آن. مصداق خارجی هم نیست که تا انسان با تحقق اون مصداق خارجی بتواند یه همچه کاری انجام بدهد. اسم اعظم مقام هست. اگر کسی به اون مقام رسید اونگاه الفاظی که دال بر اون مقام است از او اگر صادر بشود این صفت ها و اوصاف را خواهند داشت. اون روایت نورانی که مرحوم کلین رضوان الله تو جلد اول کافی نقل کرد که اسم اعظم متعدد بود و آصف برخیا مثلا یک اسلاش به توانست با استمداد از اون اسم ها به وجود مبارک سلیمان سلام الله علیه از سنت آتی که به قبل یرتد الیک ترفک هرگز ناظر به لفظ یا مفهوم نیست که ای کسی یک لفظی را بگوید یا یک مفهوم را تصور بکند بتواند یه همچه کاری را خارق عاده نظام هستی انجام بدهد. نظام نظام علت و معلول است. ممکن نیست یه حقیقت خارجی و واقعی را انسان با یه مفهومی زیر رو بکند. اسمای الهی حقایق خارجی هستن. شما تو دعای کمیل، تو دعای سما، تو دعای ندبه غالب اینها با اسمای کلتی ملت ارکان و کل شیء ایده یا به اسم کلذی توفیق به موسی کلیم دادی، به اسم کلذی به نوح این را نتی کردی، هم به اسمای کلتی ملت ارکان و کل شیء معلوم شد به این که لفظ نیست، مفهوم نیست، چون مفهوم ذهنی که ارکان جهان هستی رو تأمین نمی کند که. بنابراین اون چی که درباره این گونه از حروف مقطع ذکر شد که اسماء اینها آشاران یعنی الفاظ اینها نه، مفاهیم اینها نه، حقایق خارجیه که مظهر اسماء الهی هستن اونا می توانند اثرگذار باشند. مطلب دوم در جریان وحی است که هم اصل وحی مشترک بین انبیاء علیهم السلام است و هم خطوط کلی وحی که توحید و نبوت و معاد و اخلاق و حقوق و مانند باشد.
اما اونچه که مشترک بین اونا نیست و مخصوص هر پیغمبری است، فمول لکل جعلنا منکم شرعتا و منهاجا، برای هر پیامبر یه دین خاصی است، برابر اون است که مردم اون روزگار چقدر نماز بخونن، به کدوم طرف نماز بخونن، چند روز روزه بگیرن، از در چه ماه روزه بگیرن. اینها عبارت از فروع دین است که عوض شدنی است. لکل جعلنا منکم شرعتا و منهاجا، اما خطوط کلی دین، یعنی اصول دین، خطوط کلی فقه و اخلاق و حقوق اینا که جزء دین است نه جزء شرع و منهاج، اون ان الدین عند الله الاسلام خواهد بود. پس هم اصل ضرورت وحی و هم خطوط کلی و عناصر محوری وحی این مشترک بین انبیاس از آدم تا خاتم علیه السلام. کذالک یوهی، این با فعل مضارع این استمرار را میفهماند. و منشأ این هم عزت و حکمت خدای سبحان است. چرا؟ چون خدای سبحان خالق همه است، یک رب همه هست و انسان را بپروراند. پرورش انسان در سایه دین و قانون است. چار انسان که نظیر گیاهان نیست که فقط با آب و کود و هوا زندگی کند، یا نظیر حیوان نیست که غذای او در فضای طبیعت آماده باشد، که غذای او معارف الهی است که باید وسیله فرشته‌ها به پیغمبران علیه السلام ابلاغ بشود. تربیت انسان، ربوبیت خدا نسبت به انسان الا بلاغود از ناحیه وحی و دین دیگه. اگر بخواد انسان را بپروراند، پرورش انسان با همون عقیده و اخلاق اینهاست دیگه. هر جا ما فی السماوات و ما فی الارض رو فرمود، یعنی خود سماوات و ارض هم داخل است. هر جا سماوات و ارض رو فرمود، ما فی السماوات و ما فی الارض هم داخل است. گاهی فرمود خلق السماوات و الارض، یعنی ما فی السماوات و ما فی الارض هم مخلوق اوست. گاهی فرمود له ما فی السماوات و ما فی الارض، یعنی خود سماوات و ارض هم مال اوست. دو تلازمی که در این تعبیرات هست، هر جا سماوات و ارض مطرح بشه، ما فی السماوات و ما فی الارض هم داخل است. هر جا ما فی السماوات و ما فی الارض مطرح بشه، خود سماوات و ارض هم داخل است. اما این که فرمود ممکن است این آسمان ها متلاشی بشه، مستحضرید این آسمان های سپهری و نظامی که علم نجوم با او سر و کار دارد، این خیلی محور بحث وحی و نبوت و فرشته ها و نزول برکات و استجابت ادعیه و عدم انفتاح درها روی کفار و این چندین بخش از آیات قرآن کریم مال اونا نیست. قرآن کریم ما سماوات سبع خلق کردیم، بعد می فرماید که همه این ستاره ها رو ما تو آسمان اول قرار دادیم. زینا سما دنیا به زینت کواکب یا به مساوی، که این با هیئت سابق هرگز سازگار نیست. اونا میگفتن که این هفت ستاره ای که اون روز کشف شده و ستاره سیار در این هفت آسمان است و ستاره های ثابت تو فلک هشتم است و فلک الافلاک، یعنی فلک اطلس، فلک نهم ستاره ندارد، لذا کلمه اطلس که نقطه ندارد برای این فلک نهم انتخاب شدند. اینا ظاهرا اساسی ندارد، برای اینکه قرآن دارد که تمام ستاره ها رو ما تو آسمان اول خلق کردیم. زینا سماء الدنیا بزینت الکواکب، اما اون آسمان هایی که فرمود فی السماء رزقکم یا اوها فی کل السماء امرها، فرمود درهای اون آسمان روی کفار باز نمی شود. لا تفتح لهم ابواب السماء، معلوم میشه این آسمان هایی که این مرتب الان مسافر میبرن، وسیله میفرستن با سرنشین بی سرنشین، معلوم میشه این آسمان اون آسمان نیست. برای اینکه فرمود درهای آسمان برای کفار باز نمیشود. تو هم بیان نورانی امام است امیر سلام الله علیه که فرمود دعای شما به آسمان میرود وقتی سائل سوال کرد که کم بین الارض و السما، فرمود مد البصر به دعوت المظلوم، آه مظلوم به آسمان ها میرسد. این معلوم این آسمان سپهری نیست دیگر. خب پس اون آسمانی که فرمود لا تفتح لهم ابواب السما، درباره اون آسمان ها که بود و اوها فی کل السما امرها، اونجا مقر ملائکه است. تو بعضی از روایات بیشتر مارکی پیغمبر صلی الله علیه و سلم است که
هیچ جایی خالی از فرشته نیست در آسمان، بعضی در حال رکوعند، بعضی در حال سجودند، هیچ جای خالی در آسمان ها نیست. اونگاه این فرشته ها که از خدا هراسناک نکن در هنگام نزول وحی، حالا یا به وسیله اینها وحی می آید به ایدی سفر کرام برره، یا اینها اسکورت کنندگان وحیان که من بین یدیه و من خلفی رسدن، یا بالاخره ناظرانن، یه ارتباطی با وحی الهی دارن، اینا از اون جلال و شکوه وحی هراسناکن. در بخشایی فرمودی سبح الرعد و حمده و الملائکه من خیفته، فرشته ها از جلال و شکوه خدا هراسناکن. حالا یا برای اینکه وحی سنگین است، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، به دست اینها میخواد برسد، اینها امین وحیان، یا نه به ایدی سفره و کرام برره نیست، فرشته ها رسد میکنن که مبادا شیاطین راه پیدا کنن، نفوذ پیدا کنن، کم کنن، زیاد کنن، اینایی که وحی رو میارن گرفتار سهو بشن، نسیان بشن، خطا کنن. اون که فرمود خدای سبحان رسد و اسکورت میفرستد من بین یدیه و من خلفی رسدن لیعلم از ابلغ رسالات ربه، انسان که بالاخره فراموش میکنه برای چی فراموش میکنه؟ بالاخره یه مبدعی است که کم و زیاد بکنه دیگه، همون نفوذ شیطنته. یه وقت از ما میگیم معاذ الله هیچ خبری از علت و معلول نیست، تصادفاً بعضی چیزها میآید، تصادفاً بعضی چیزها میرود، این که سنگ رو سنگ بند نمیشه. اگر کسی قائل به تصادف شد، نظام علی رو فکر کرد، اصلا اون راه اندیشه خودش بسته. اگر تصادف حق باشه معاذ الله، صدفه و اتفاق حق باشه، خب به چه دلیل انسان بشینه فکر بکنه دو تا مقدمه ترتیب بده یه نتیجه بگیره؟ شاید شما این دو تا مقدمه رو ترتیب دادید یه نتیجه رو گرفتید، اتفاقا دیگری همین دو تا مقدمه رو ترتیب بده یه نتیجه خلاف بگیره. اتفاقا اگر نظم علی نباشه، این مقدمتن علت این علت، این دو تا مقدمه علت معلول نباشن، ربط ضروری بین مقدمتن و نتیجه نباشه، فکر حاصل نمیشه، اندیشه حاصل نمیشه. ما به چه دلیل در بحث‌های ریاضی یا بالاتر از ریاضی یقین پیدا میکنی؟ برای اینکه این دو تا مقدمه یعنی صغرا و کبرا سبب پیدایش نتیجه سوم به ضروره. اینکه صغرا ضروری است، کبرا ضروری است، یعنی حتمی. اگر صغرا ضروری شد، کبرا ضروری شد، نتیجه ضروری است، یعنی حتمی. پس همیشه یه ربط ضروری، پیوند ضروری بین مقدمه و نتیجه است. اگر تصادف باشه که راه علم و اندیشه بسته است. پس اگر چیزی به ذهن میاد حساب شده است، چیزی از ذهن انسان میرود حساب شده است. تصادف، اتفاق، شانس، اینا جز اوهامه. خب انبیاء علیهم السلام برای اینکه مسئول از سهو و نسیان و خطا و خطیه باشند، یه اسکورت های مخصوصی لازم است به اون فرشتگانند. در پایان سوره مبارکه جن فرمود خدا کسی که من خلفهی رسدن لیعل من قد ابلغ رسالات ربه، خدای سبحان اینا رو اسکورت کرده تا سالمن به دست انبیا برسد، تا فرشته ای عاملی عللی در سهو و نسیانی ها دخالت نکنن، اینا رو فراموشی ابتلا نکن. خب اینا هستن که هراسناکن، به سبح الرعد و به حمده و الملائکه و من خیفته. پس معلوم میشه که این وحی که میخواهد بیاید از این آسمونی که الان بحثای هیئت و نجوم است اینجا عبور نمی کنند. اینا همه اینها جز آسمان اول هست. اون آسمانی که درهای آسمان برای کفار باز نمی شود، اونجا معبر وحی است. اونجاست که و اوها فی کل سماین امرها، اونهاست که احساس سنگینی می کنند، احساس دشواری می کنند. یتفتر نمن فوقهن، در اون آسمان ها فرشته هاییست که طبق سه طایفه از آیات درباره انسان ها اظهار نظر میکنن، یا نفرین میکنن، یا دعا میکنن، تا
طایف اولا این است که یستغفرون لمن فی الارض، این جنس است، استغراق نیست، این فی الجمله را در نظر دارد نه بل جمله، این جنس است نه استغراق. این طایف اولا. طایف ثانیه آیاتی هست که در سوره غافر و امثال غافر گذشت که نسبت به مؤمنین طلب مغفرت میکنند، که وقف للذین تابوا و تبعوا سبیلک. طایف ثالثه آیاتی هست که لعنت فرشته ها را نسبت به کفار و منافقین ابلاغ میکنند، که ابلاغ لهم لعنت الله و الملائکته، چه در سوره بقره چه در سوره آل عمران لعنت فرشته ها نسبت به این گروه هست. پس سه طایف آیات هست که در باره اصل دعا و نفرین و طلب مغفرت یا درخواست عذاب فرشته ها نسبت به مردم روی زمین است. توجیهات فراوانی که در سوره مبارکه شورا شده است که یستغفرون لمن فی الارض، برخی ها گفتن به اینکه هر که را میبینن، مثلی که قرآن کریم ذکر میکند، بگن اینا مثل افرادی هستن که تو دریاها در شب تار با موج گرفتار ظلمتن، ظلماتون بعض ها فوق بعض، اینا تو تاریکی هن، تو تیرگی هن، دیده نمیشن، مثلا فرشته ها اینها را نمیبینن تا یستغفرون لمن فی الارض شامل حال اینها بشن. اینا چون کافرن عرض به معنای آیت الهی و مخلوق الهی را نمیشناسن، عرضی را میشناسن که میگن انهی الله حیاتون از دنیا نموت و به نحیان. اینا اینطور نیست که تو زمین به معنای آیه الهی زندگی میکنن. اون کسی که تو زمین به معنای آیه الهی زندگی میکند، بله او کسی است که مورد عنایت خدا و انبیا و فرشته هاست. اما کسی که میگه ما انهی الله حیاتون از دنیا نموت و نحیا و ما یهلکنا الا الدهر، این تو همون هوای خود در زندگی میکند نه در زمین. این بدتر از عناوین اعتباری، این در همون وهم و خیال خود در زندگی میکند. بله ملائکه هم در همه موارد مثل ذات اقدس اعلام درهای رحمت رو باز میکنند. اونایی که بالاخره به جای رسیدن که سوان علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم، و خودشون هم صریحا بعنی بیارشون بگن سوان علینا اوعظت ام لم تکن من الواعظین، اصلا نمیگن سوان علینا اوعظت ام لم تعظ، میگن اصلا جز واعظین نباشی ام لم تکن من الواعظین. خب این گروه کسانی هستن که زور بد علیهم ذله. در سوره مبارکه آل عمران که در بحث دیروز اشاره شد که اینها لعنت میکنن گروهی را، در سوره مبارکه بقره همینطور است. در آیه 87 سوره مبارکه آل عمران که در بحث دیروز خونده شد، این بود که اولئک جزاؤهم ان علیهم لعنت الله و الملائکه و الناس اجمعین خالدین فیها لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینذرون الا الذین تابوا، راه توبه برای همیشه بازه. اما اونا اگه به سوی اختیار خودشون این راه را بستن، دیگه کسی مسئول نیست. الا الذين تابوا من بعد ذلك باصله فان الله غفور رحيم. البته توبه برخی افراد به این است که هم صالح بشن هم مصلح. اون راههای فساد، اون نوشته ها، اون گفته ها، اون رفتارهایی که باعث تیرگی و تاریکی جامعه شد، اونا را باید اصلاح بکنن دیگه. در برخی از آیات دارد که اصله و بینو، هر جایی که بالاخره تبلیغ سو کردن، شبهه ایجاد کردن، مشکلی ایجاد کردن، اونا را بیان کنن، حل کنن، چون حق و ناس بالاخره ایمان. در سوره مبارکه بقره که قبل از سوره آل عمران بود، اونجا هم آیه 161 این است: ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئك عليهم لعنه الله و الملائکته و الناس اجمعین. فتحصل آیاتی که درباره فرشته ها نسبت به اهل ارض است سه طایفه است. یه طایفه مطلق است که یستغفرون لمن فی الارض، اما استغراق نیست، جنس است. طایفه دیگر تصریح میکند که فغفر للذین تابو، چون در همون سوره مبارکه غافر که از طلب فرشته ها نام میبرد،
آیه 7 دارد که الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. چی میگن؟ عرض بکنن ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. پس طایفه اولا طایفه است که بر اصل جنس دلالت بکنند، نه استقرا. طایفه ثانی همان است که آیه 7 سوره مبارکه غافر مانند آن است که برای مؤمنین طلب مغفرت میکنند. طایفه ثالثه آیه 87 سوره مبارکه آل عمران به 161 سوره مبارکه بقره که نسبت به کفار و منافقین لعنت میکنند. بله دیگه، چون وحی مطلب سنگینه. ما الان یه مطلب سنگین رو که درک بکنیم میبینیم که سر درد میاد. اون ثقل معنوی در ماده اثر میگذارد. اگر یه موجودی مجرد محض باشد، اون دیگه ثقل و امثال ذالک ادراک نمی کند. اما اگر چیزی ارتباطی با عالم طبیعت داشته باشد، احساس سنگینی میکند. این طور است که ثقلت فی السماوات و الارض، بعضی از مطالب است که برای خود آسمان و زمین سنگینه. وقت انسان یه صفحه روزنامه نگاه میکنه، خب سرش درد نمیگیره. وقتی یه صفحه جواهر میخواد نگاه کنه، ببینه خسته میشه. اون مرتب فشار میاره رو این دستگاه تا این ابزار همراه روح باشه و اون مطلب رو بتونه درک بکنه. اون یه صفحه روزنامه چند برابر یه صفحه جواهر هست، ولی این فشار رو مغز نمیاره، برای اینکه خود مطلب سنگین نیست. غرض این است که این سه طایفه آیه درباره فرشته هاست نسبت به انسان ها. و تفتر سماوات هم این سماوات است که لا تفتح لهم ابواب السماء، اونا احساس سنگینی میکنن. وگرنه این آسمانی که الان محور بحث نجومی ها و حیویین است، این از محور کلام خارج خواهد بود. چون حضرت در قوس صعود باید بالا بره دیگه، در قوس نزول هرچه دارد که خب دارد، اما در قوس صعود هرچه میخواد بالا بره به وسیله ایمان و عمل صالح بالا میره یک، به وسیله وحی بالا میره دو. در باره قوس صعود فرمود به این که لا تخط تو بیمینه، فرمود به این که اگر آمدن فرشته ها نبود تو از اینا هیچ خبری نداشتی. این در قوس صعود است. و اما در باره قوس نزول، البته اونجاست که اول ما خلق الله هست، اول ما ظهر من الله هست. خب فرمود به این که تکاد السماواتو یتفتن من فوقهن، اما والملائکتو یسبهون به هم درب بهن اهل تسبیح و حمدن و یستغفرون لمن فی الارض. این که گفتن شما خوی فرشته ها بگیرید هم همین است. سیدن استاد بیمیل نیستن که فرمان این استغفاری که فرشته ها برای اهل زمین دارن درخواست وحی و نبوت و هدایت و کتاب است. یعنی خدایا راهنمایی اینها اصل باشد، هدایت اینها، حمایت از اینها مورد توجه شما باشد، اینها را مورد مغفرت قرار بدید، یعنی برای اینها وحی نازل کنید، پیامبر فرستید، کتاب فرستید، این کار را بکنید. قرآن کریم که از حمایت و رعایت فرشته ها نقل می کند، می خواد خوی فرشته ها را در انسان ها مقصد عالمان دین احیا کند. یعنی اگر فرشته ها به فکر مردمان، شما باید به فکر مردم باشید. در همه موارد این قرآن کریم و این روایات اهل بیت علیهم السلام سعی می کنند که آداب فرشته ها را به ما یاد بدن. از همون اول طلبگی به ما گفتن، این روایات هم مرحوم کلهی نقل شد، هم صاحب معارف نقل کرد، یعنی این جوامع روایی از اصل کل این رضوان الله علیه تا اصل صاحب معارف مرتب این روایات در کتب دینی ما بود که فرشته های ان الملائکه لتزو اجنحتا تحت اقدام طلاب العلوم. از همون روز ورود طلبه ها به حوزه های علمیه به اینها گفتن
متوجه باشید که فراشان شما فرشته ها هستند، ملائکه فراش شما هستند. این طور نیست که شما اگر در فلون مسجد یا فلون مدرس یا فلون حسینی مشغول درس و بحثید یه خادم برای شما فرش درست کنند. اینها البته کاراش انجام میدن، ولی در حقیقت یک کسانی هستند به نام ملائکه از طرف خدا مأمورن که فراشی شما را به عهده بگیرن. ان الملائکه لتزو اجنحتها تحت اقدام طلاب العلوم. این اجنحه اونها همان است که در سوره مبارکه فاطر مشخص کرد که اون اول اجنحه مثنا و ثلاث و رباع. چند بار همین اجنحه بناسته سوره مبارکه فاطر یا سایر سور مشخص شد که این فراش ها چیزی از ما نمیخوان، ولی میخوان مرتب به ما چیز زیاد بدن. اصرار قرآن کریم این که فرشته ها برای شما طلای مغفرت میکنن، این برای چیه؟ این برای که روح فرشتگی در ما ایجاد بشه، ما هم به فکر دیگری باشیم. خب اگر خدا اینا کرده من راه دیگری رو بستیم یا بی راه رفتیم، دیگه راه فرشته ها رو نرفتیم. استغفار ما برای توده مردم هدایت اونهاست، نوشتن کتاب از تبلیغ از سیره ما، سنت ما، سریره ما طوری باشه که مردم ما رو ببینند و به راه بیافتند. کار دیگری از ما ساخته نیست که. دلهای مردم که به دست مقلب الغلوبه. اصرار قرآن کریم که فرشته‌ها این کارا رو میکنن. خب در جریان انبیا مشخص است، انبیا الگو هستن برای ما. هم در جریان است ابراهیم و انبیا ابراهیمی علیهم السلام آمده است که اینا اسوه‌اند، هم درباره شخص پیغمبر است طور مبارکه احزاب فمون لقد کان لکم فی رسول الله اسوه‌تون هستن. اینا درست قصص امم گذشته اونا رو برای ما نقل بکند برای اینکه عبرت بگیریم، درست. اسرار خلقت آسمان و زمین رو برای ما نقل میکنن برای اینکه خب کار علمی است دیگه، بحثای علمی است، بریم یاد بگیریم، اینا درست. اما برنامه های فرشته ها رو برای ما نقل میکنن برای چیه؟ برای اینکه ما فرشته خویی رو پیدا کنیم. خب اونجایی که ما گفتن فراشان شما هیئت امنای مسجد نیستن، فراشان حقیقی شما فرشته ها هستن. اون هیئت امنا، اون خدم اجلشون با اولیای الهی، خب اونا یه برنامه های ظاهری دارن، درست. اما فرمود همین که میخواد وارد مدرس بشید، وارد مسجد بشید، وارد مدرسه بشید، وارد حسینی بشید، درس و بحث رو بکنید، تمام این ملائکه میان براشون رو فهم میکنن. این برای چی؟ ان الملائکه لتزو اجنحتها تحت اقدام طلاب العلوم. این برای اینکه ما خوی فرشته ها رو یاد بگیریم. اونا پر دارن، ما باید پر در بیاریم. یک پر در بیاریم. اونا پرواز میکنن، ما باید پرواز بکنیم. کسی که نتونه پرواز بکنه از جای به جای بره، خوی فرشتگی نداره. اما اونها در جهت حرکت نمی کنن، از جهت حرکت میکنن. اینا مثل مرغا نیستن که به طمع طالاب ها حرکت کنن. زمستان از جایی، تابستان از جایی، بهار از جایی، از جایی به جایی در جهت حرکت بکنن که نیست. فرشته از جهت حرکت بکنن، نه در جهت. فرشته از زمین بیرون میرن، از ماده بیرونن، از طبیعت بیرونن. اینا آمدن به ما آیین پردر آوردن یاد بدن، یک، آیین پرواز کردن را بیاموزانند، دو، جهت پروازم به ما یاد بدن، سه، که ما به طمع طالاب که فرو مسجد بریم، فرو مرید پیدا کنیم، حرکت نکنیم. چهار، از ماده فرار کنیم و با فرشته ها محشور بشیم. پنج، وجود مبارک پیغمبر تو همون روایت دورانی مرحوم کرین توی جوابی نقل، همون لصافحت کم الملائکه، فرشته ها با شما مصافحه میکنن. رضا قرآن کریم رابطه فرشته ها رو با ما نقل میکنن. خب این رابطه فرشته ها رو ما نقل میکنن برای که ما فرشته خود بشیم، برای که بر ما هم نازل بشه دیگه. خب ما که نمیخوام پیغمبر بشیم، نمیخوام امام بشیم. پیغمبر شدن ما، امام شدن ما محال است. نه کسی همچه خیالی دارد، نه همچه کاری ممکن است. اما تتنزل علیه الملائکه لا تخافوا ولا تحزنوا، این که ممکنه که این که وعده داد ذات اقدس الهی. طرح ارتباط فرشته ها با طالبان علوم الهی
خصوصا و با عموم مؤمنان عموما، برای اینکه اینا خوی فرشتگی پیدا کنن. و جامعه که فرشتگی شد دیگه سخن از اختلاس و کم آوردن و زیاد آوردن و مفاسد اقتصادی اینا تو جامعه نیست. این میشه جامعه وجود مبارکه ولی است. در همین آیه سوره مبارکه شورا که از فرشته ها به عنوان یستغفرون لمن فی الارض زیاد میکند، نمیشه از این من فی الارض اطلاق گرفت، چون محفوظ به قرینه یا ما یصلح للقرینیت است. برای که در والذین اتخذوا من دونه اولیاء الله حفیظ علیهم بما انت علیهم وکیل. خب اینا که اولیای غیر الهی قبول کردن یعنی مشرکان، برای اینها هم فرشته ها طلب مغفرت میکنن؟ یقینا این نیست. پس این یستغفرون لمن فی الارض مال فی الجمله است نه بالجمله، برای که یا مقید به خصوص مؤمنین است یا چون قدر متیقن در مقام تخاطب دارد اطلاق ندارد که ما بگیم یستغفرون لمن فی الارض یعنی همه مردم زمین به طلب مغفرت میکنند. یا اگر منظور بالجمله است و مطلق است که سیدن استاد رضوان الله یک مقداری هم به این قسمت پرداختند، منظور این است که خدا یا اینها را هدایت کن با فرستادن انبیا، با فرستادن صحف، با فرستادن کتاب. پس با یکی از این وجوهات یاد شده وجوه این کلمه یستغفرونه حل بشه. در تلیه بس اشاره شد که قرآن کریم دو جور وحی دارد، یه وحی که به کسی مطلب میفهماند که با عقل نظری او یا با قلب نظری او کار دارد، مثل همین وحی تشکیهی. یه بخش از وحی ها مربوط به تسلیم و عزم است. عزم یعنی عزم، جزم یعنی جزم. وحی که به مادر موسی فرستاد که از سنخ هیچ کدام از این اوهای سگانه پایان اینطوره نیست که، این وحی فعل است. وحی فعل را در بخش های دیگر خدا فرمود و اوهینا الیهم فعل الخیرات. گاهی میبینید انسان یه تسلیم خوبی در قلبش پیدا میشه، این نمیدونه از کجاست که، این باید شاکر باشه به دست الهی القا شده. گاهی تصمیم میگیره که فلون کار رو بکنه، فلون مدرسه رو بسازه، فلون مسجد بسازه، فلون کار غیر انجام بده، فلون بیمار رو درمان بکنه. فرمود ما به بعضی ها فعل القا میکنیم، این کار به نبوت و امامت اینا ندارد که. و اوحینا الیهم فعل الخیرات و اقام الصلاة. اما اون چه که در پایان این سوره است وحی علمی است. ما کان لبشر ان یکلمه الله الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل الرسول فیوحی باذنه. این میشه کلام الهی، این میشه تشریع، این میشه دین، این میشه فلان. اما الان اینجا بحث در وحی نبوت و هدایت و تشریف است که فرشته همین معنا را احتمالاً